صبح روز 30 ژولای 2011 ساعت 10 صبح بود که صدای جیغ و فریاد یه زنی که برای کمک التماس می‌کرد از واحد 157 ساختمون هاید توجه ساکنین طبقه 15 ساختمون رو به خودش جلب کرد. صدا خیلی ترسناک‌تر از یه مشاجره عادی بین یه زن و شوهر بود. البته که این مشاجره خیلی ادامه پیدا نکرد، فقط 69 ثانیه و بعد همه جا ساکت شد. سوال اینجاست که چه اتفاقی توی اون 69 ثانیه افتاده بود؟ لیزا از بالکن طبقه 15 به پایین پرت شد. همون زنی که صدای فریادش می اومد. شاید هم پرتش کرده بودن. حدوداً 4 دقیقه بعد نامزدش سایمون رو می بینیم که سراسیمه و دستپاچه در حالی که یه تیشرت سفید و یه پیژامه راه را پاشه میره پایین تا ببینه که چه خاکی تو سرش شده. به محض رسیدن آمبولانس اونا اعلام کردند که لیزا جا در جا تموم کرده. اما پلیس اونا همون ابتدا از جیب جسد چیزی پیدا کردن که اتفاقی بودن این حادثه و یا فرضیه خودکشی لیزا رو دچار شک میکرد. اونا تو جیب لیزا چند تکه کاغذ پاره پیدا کردن که وقتی کنار هم قرارش دادن روی کاغذ نوشته شده بود همه جای خونه داخل و بیرون دوربین مداربسته وجود داره. لیزا سیسیلیا هارنو متولد 19 ژوئن 1981 تو حومه شهر تورنتوی کانادا بود. اون بچه دوم خانواده بود و کنار برادرش جیسون و مادرش جوان بزرگ شد. بچه ها به زور پدرشون رو به خاطر می آوردن چون که از سنین خیلی کم وقتی اونا بچه بودن پدرشون خانواده رو ول کرد و دیگه هیچ نقشی تو بزرگ کردن اونا نداشت. لیزا یه دختر بچه شیطون و خوش سرزبون بود که همیشه از بچگی میدونست که چی میخواد. بذارین شخصیت اونو با فعالیتاش تصور کنیم. اون از همون دوران کودکیش یعنی وقتی که بچه بود عاشق ورزش و فعالیت بود. تا بچه بود که همراه برادرش میرفت کلاس کاراته و عاشق فوتبال و والیبال بود. کمی هم که بزرگتر شد علاقه شدیدی به رقص باله پیدا کرد و سفت و سخت این هنر را دنبال کرد. جدیت و علاقه اون به باله طوری بود که روزی چندین ساعت تو سالن مشغول تمرین بود. متاسفانه بعد از مدتی به خاطر وسواسش به فرم بدن و تناسب اندامش دچار بی‌اشتهایی عصبی شد تا جایی که کارش به بیمارستان کشید. اون مجبور شد تا مدتی رو تو کلینیک تحت درمان باشه تا وزن و سلامتیشو دوباره به دست بیاره. لیزا بعد از مرخص شدن دوباره به مدرسه برگشت و رقص باله رو هم ادامه داد، اما دیگه نه مثل قبل. اون وقتی که دید دیگه نمیتونه باله رو حرفه‌ای دنبال کنه جذب مد و زیبایی شد و آینده خودشو تو این مسیر میدید. اون برای شروع توی عطر فروشی توی فروشگاه زنجیره‌ای بزرگ به عنوان مشاور آرایشی بهداشتی مشغول به کار شد و توی اوقات بیکاری هم تمرین میکاپ و آرایش میکرد. تو سال 2005 زمانی که لیزا 24 سالش شد و تقریباً به فوت و فن آرایش و آرایشگری مسلط شده بود تصمیم به مهاجرت گرفت. اون روحیه پرشوری داشت و سبک زندگی سانتیمانتالی رو تو آینده برای خودش تصور میکرد و البته که برای رسیدن به اون تلاش هم میکرد. اون تصمیم داشت توی جای آفتابی کنار دریا فرسنگ‌ها دور از خونه‌شون آینده‌شو دنبال کنه و طبیعیه که استرالیا و به خصوص سیدنی میتونست گزینه خیلی خوبی برای اون باشه. لیزا با ویزای کاری 1 ساله وارد استرالیا شد و توی سالن آرایشی مشغول به کار شد. مدتی بعد از مهاجرت لیزا متوجه شد که استرالیا رو دوست داره و به مادرش گفت که میخواد همونجا اقامت بگیره. اون یه دختر اهل خانواده بود و این فاصله چند هزار کیلومتری باعث نشده بود که ارتباطش با خانواده‌اش قطع بشه. اون هر روز دست کم از طریق پیام با مادرش در ارتباط بود.
تو سال 2009 وقتی جابجایی خونه که شد، لیزا دنبال یه همخونه میگشت. یکی از دوستاش مردی 40 ساله به اسم سایمون گیتنی رو بهش معرفی کرد. اون یه تاجر ثروتمند بود که یه آپارتمان لوکس تو یکی از محله‌های مرفه نشین سیدنی داشت. سایمون از آمریکا کفشای برند می آورد و تو استرالیا با قیمتای بالا میفروخت. خلاصه اگه بخوام بگم، زندگی سایمون خیلی شبیه اون سبک زندگی بود که لیزا همیشه برای خودش میخواست و آرزوشو داشت. یه آپارتمان لوکس تو طبقه 15 برج با یه بالکن بزرگ که منظره رو به های پارک داشت. اون پیشنهاد دوستش رو قبول کرد و با سایمون همخونه شد. فقط کمتر از 2 ماه این رابطه همخونه بودن تبدیل به یه رابطه رمانتیک و عاشقونه شد. تو ماه ژوئن 2011 تو آستانه 30 سالگی لیزا یه شب تو یه رستوران مجلل جلوی چشم همه مهمونا که همگی از سمت سایمون بودن، سایمون از لیزا خواستگاری کرد. لحظه خیلی عجیبی برای لیزا بود. اگرچه اون دچار هیجان شده بود و چشاش پر اشک بودن، اما ته دلش نمیدونست که باید خوشحال باشه یا ناراحت. شیش هفته بعد، یعنی صبح روز 30 ژوئن 2011، لیزا رفت تو حموم، در رو از پشت قفل کرد، شیر آب و باز کرد تا صداش بیرون نره. اون به مامانش زنگ زد تا بگه که دیگه بریده و یه لحظه هم نمیتونه تو اون خونه زندگی کنه. اون از بلایی که تو اون خونه داشت سرش میومد گفت و در آخر به مامانش التماس کرد که بیاد و اونو از این شرایط نجات بده. جوان از شنیدن حرفای دخترش خیلی ناراحت شد و بهش گفت که همین فردا مرخصی میگیره و با اولین پرواز خودشو به سیدنی میرسونه. بعدش هم از دخترش که ساکشو جمع کرده بود خواست تا پاسپورتشو برداره و دیگه یه لحظه هم تو اون خونه نمونه. مگه چه اتفاقی برای لیزا افتاده بود که اینطور فقط 6 هفته بعد از خواستگاری دلش میخواست تا فرار کنه؟ کمتر از 24 ساعت از این مکالمه، قبل از اینکه جوان برای رفتن به سیدنی بلیط تهیه کنه، پلیس تورنتو زنگ در خونه‌شو به صدا در آورد. اونا از دخترش براش خبر آورده بودن. صبح روز 30 فقط چند ساعت بعد از تماس لیزا با مادرش، یه دانشجو توی ایستگاه اتوبوس اون طرف خیابون روبروی ساختمون هاید منتظر اتوبوس بود که یه صدای جیغ و فریاد از دور به گوشش رسید. اون سرشو چرخون تا منبع صدا رو پیدا کنه که چشمش به یه صحنه افتاد که براش غیر قابل باور بود. اون یه مرد برهنه رو دید که از بالکن خم شده و داره یه چیزی مثل چمدون سیاه و از بالای ساختمون میندازه پایین. الان دیگه هممون میدونیم که اون چمدون نبوده، بلکه بدن لیزا بوده. خیلی سریع پلیس و آمبولانس به محل حادثه رسید و اونجا رو بندکشی کرد. کیف دستی لیزا همونجا کنارش روی زمین افتاده بود و لنگ کفش اون که در اثر برخورد با زمین چند متر اون طرفتر پرتاب شده بود. اما مهمترین مدرکی که پلیس تونست از صحنه جرم پیدا کنه همون تیکه کاغذ پاره‌ای بود که روش نوشته بود همه جا داخل و خارج ساختمون دوربین مداربسته وجود داره. بعدن سایمون تایید کرد که داخل ساختمون همه جا دوربین مداربسته وجود داره، اما هیچ هارد درایوی که توش ویدیوی ضبط شده از قبل باشه رو به پلیس ارائه نکرد و بعدن خود گروه تجسس هم متوجه شد که تمام هارد درایوها از بین رفتن. یه دوربین نظارتی جلو در واحد ساختمون وجود داره که تصویر سایمون رو درست لحظه‌ای بعد از پرت شدن لیزا نشون میده. توی این تصویر سایمون یه لحظه از در بیرون میاد، دکمه آسانسور رو میزنه، بعد دوباره به داخل ساختمون برمیگرده و دوباره لحظاتی بعد از ساختمون خارج میشه. تو نگاه اول میشه حد زد که برگشته تا لباس تنش کنه. از لحظه‌ای که اون توی دوربین مشاهده شد تا لحظه‌ای که به طبقه همکف رسید 4 دقیقه طول کشید. اما این دوربین یه صحنه دیگه هم قبل از سقوط لیزا ضبط کرده که شاید مهمترین سرنخ تصویری این پرونده باشه. تو این صحنه لیزا رو میبینیم که از در ساختمون در حالی که به نظر میرسه داره فریاد میزنه خارج میشه. بعدش هم سایمون از پشت سری بهش میرسه و جلوی دهنش رو میگیره. بعدم به زور کشون اونو به داخل آپارتمان میبره. بعد نیست بدونیم که این تصویر مال 69 ثانیه پیش از سقوط لیزاست. این تصویر کاملا ثابت میکنه که مشاجره سختی بین سایمون و لیزا در گرفته بود.
و سایمون هم با وجود این مدرک به هیچ وجه دیگه نتونست این مشاجره رو انکار کنه. همسایه ها شهادت دادن که صدای فریاد یه زن رو شنیدن که درخواست کمک میکرده. بعدش هم یه صدایی مثل کوبیده شدن و بعدش هم سکوت. اما بریم ببینیم که سایمون در قبال تمام این شواهد چه ادعایی میکنه. اون توی بازجویی به پلیسا گفت که لیزا یه رازی رو ازش پنهون کرده بود و نمیخواست که بگه. اما سایمون اصرار داشته که اون رازو بدونه. اون میگفت که لیزا رفته بود تو آشپزخونه تا چای درست کنه. منم دنبالش رفتم و همینطور اصرار میکردم تا چیزی که ازم پنهون کرده بهم بگه. وقتی اون از آشپزخونه بیرون اومد، وسط اصرار کردنای من شروع به جیغ جیغ کرد. بعدش هم یهو به سمت بالکن دوید و بعد از اینکه از روی تردمیل رد شد و به بالکن رسید، وزنشو انداخت اون طرف حفاظ و شاید تو نظر اول ادعای سایمون خیلی منطقی هم به نظر بیاد، اما یه سری شواهد جزئی هست که قرار این روایت رو به چالش بکشه. یکیش همین کیفیه که کنار جسد بود. سوای این که تو روایت سایمون اون یه راست از آشپزخونه اومد تو حال و بعدش به سمت بالکن رفت، بعدش اصلا کسی که میخواد خودش از جایی پرت کنه مگه کیف دستش میگیره؟ از طرف دیگه تیم پزشکی قانونی هیچ اثر انگشتی از لیزا روی حفاظ شیشه بالکن پیدا نکردن و باید بگم که ارتفاع این حفاظ 120 سانتی متره و اگه لیزا قهرمان المپیک هم بود بدون دورخیز نمیتونست همچین ارتفاعی رو بدون اینکه دستش رو روی حفاظ بذاره بپره. لازمه تا بدونین تمام اثر انگشتای روی حفاظ متعلق به سایمون بود. در بین این شواهد نباید از تنها شاهد زنده اون صحنه یعنی جاشوا، همون دانشجویی که موقع سقوط لیزا تو ایستگاه اتوبوس بود، غافل شد. جاشوا اون روز دیرش شده بود و نتونست وایسه تا ببینه که بعدش چه اتفاقی افتاد. اما شبش وقتی این حادثه رو توی اخبار دنبال کرد، تصمیم گرفت تا صبحش به اداره پلیس بره و اون چیزی که دیده رو گزارش کنه. اما واقعا چه اتفاقی توی اون 69 ثانیه افتاده بود؟ این همون سوالیه که الان پلیسا هم دنبالشن. اما قبلش باید بریم ببینیم که تو این مدت، یعنی از زمان آشنایی لیزا با سایمون، چی بینشون گذشته و چه عاملی باعث شده که کارشون به اینجا بکشه. قبلا دونستیم که آشنایی لیزا و سایمون برمیگرده به سال 2009، یعنی زمانی که لیزا داشت دنبال یه همخونه میگشت. اونا خیلی سریع وارد یه رابطه رمانتیک شدن و ظاهراً همه چیز خوب بود. اما شواهدی هست که نشون میده از سپتامبر 2010، یعنی یه سال بعد از آشناییشون، یا به عبارتی یه سال پیش از مرگ لیزا، سایمون اونو به شدت کنترل میکرده و نشونه هایی از خشونت هم هست. مدتی بعد از اینکه روابط سایمون و لیزا عمیق‌تر شد، سایمون به لیزا گفت من که درآمد خیلی خوبی دارم، میتونیم هر دومون هر جور که دوست داریم زندگی کنیم. اون به لیزا گفت اصلا مناسب شخصیت تو نیست که بخوای تو سالن آرایشگاه کار کنی و در ادامه اونو متقاعد کرد که دیگه سر کار نره. لیزا از همون بچگی ورزش روتین زندگیش بود. بعد از مدتی سایمون به لیزا گفت توی باشگاه مردایی هستن که بدنتو نگاه میکنن و این منو اذیت میکنه. بعدش هم مثلا لازم نیست انقدر زمان بذاری واسه رفت و آمده باشگاه. برات تمام دستگاه بدنسازی که نیاز داری میخرم، برات مربی خصوصی میگیرم، همینجا توی آپارتمان ورزش کن. اون بعد از اینکه اون از کار بیکار کرد، موقعی که اون از باشگاه رفتن منع کرد، کم کم به سراغ سر و وضع و پوششش رفت. کسی که عاشق مد و زیبایی بود و اصلا هدف زندگیش همین بود. اون قدم به قدم لیزا رو از پوشیدن لباس باز و بعدش هم آرایش منع کرد. لیزا مجبور بود تا لباسای تیره و گشاد بپوشه. آرایش هم فقط در حدی که پوستش رو شاداب نشون بده. اون میگفت وقتی آرایش میکنی و لباسای خاص میپوشی، نظر مردا رو بیشتر جلب میکنی و این منو عصبانی میکنه. لیزا باید فقط کفشای تخت میپوشید تا هم بدنش برجسته تر به نظر نیاد، هم قدش بلندتر از سایمون نشه. سایمون بهش میگفت حتی وقتی که با مرد دیگه حرف میزنی تو چشماش نگاه نکن. اون میگفت چشمای تو فقط باید منو ببینن. اینجور وقتا افرادی که از بیرون به رابطه نگاه میکنن معمولا نسخه های ساده‌ای برای این روابط میپیچن. اما اگه کسی خودش تجربهشو داشته باشه، میدونه که تو شرایط همه چیز به این سادگی نیست. 10 ژوئن 2011، حدوداً یه ماه پیش از سقوط لیزا، مکالمه‌ای بین لیزا و سایمون ضبط شده که با هم دیگه گوش میکنیم. I have nothing else to do in my life other than you. That's it. If I had my family here,
You know I'm what? here for I you, would spend Papa. half of my time with you and half of my time with my family. I know. You know what I mean? I don't have anybody else. You have me. So when I'm and I'm not trying to make you feel bad, Simon, but it hurts my feelings You when you have say me, the Baba. things to me. You know, it's like I've It's never. like You know healthy what? for Like us. I always wait at home for you. I do it. Like I don't go anywhere. I don't do anything without your permission, without asking you, without you being okay with everything, and I don't do anything other than whatever it is that you tell me to do. It's like, you know what? Honestly, Simon, sometimes the things you say to me can be really mean. They're not meant to be mean. They're not meant to be Sometimes they mean. can be really mean All to I'm me, saying and that is because I don't do anything intentionally to hurt I your know you feelings. don't, I don't do baby. anything. Like I I just know love you being with you. Like the only time I ever speak to somebody is Did I not stick up for you today? Did I not fight you for you? did, and I loved it. But And it's why, it's because I love you, Cecilia. I might not say it all the time, or I might not, you might not think it or feel it, or, even though we do have a beautiful relationship, but I know that it is real and that I love you. الان دیگه شاید بتونیم حال لیزا رو وقتی سایمون داشت ازش خواستگاری میکرد بهتر درک کنیم. خواستگاری سایمون مثل یه سیلی لیزا رو کمی هوشیار کرد. اون به خودش اومده بود و داشت فکر میکرد که آیا میتونه با همچین آدمی تا آخر عمر زندگی کنه؟ لیزا مطمئن شده بود که اگه شرایط بخواد همینطور ادامه پیدا کنه، اون نمیتونه که به این رابطه ادامه بده. برا همین داشت کم کم مقدمات فرارش رو فراهم میکرد. اون اول وسایل ورزشیشو به مربیش بخشید و گفتش که هر زمان که لازم داشته باشم دوباره ازت میگیرمشون. از هفته بعدش هم شروع کرد لوازم مورد نیازشو به جمع کردن، تا اینکه نهایتاً میرسیم به روز حادثه، یعنی 30 جولای، روزی که تصمیمش برای رفتن قطعی شد. همونطور که اول ویدیو گفتم، اون رفت داخل حموم، شیر آبو باز کرد تا کسی صداشو نشنوه. شاید سوال بشه که چرا پیام نداد؟ چرا نرفت توی اتاق دیگه حرف بزنه؟ اینجاست که برمیگردیم به همون نوشته‌ای که پلیس از جیب اون پیدا کرد. همه جای خونه، داخل و خارج اون دوربین مداربسته هست. سایمون به طرز وسواسگونه‌ای تمام خونه رو به جز سرویس و حموم دوربین کار گذاشته بود و به صورت لایو اونو روی دستگاهش تماشا میکرد. اما چیزی که لیزا ازش خبر نداشت این بود که حتی گوشی و لپتاپ اونم شنود دارن. سایمون مدتی بعد از شروع رابطه برای لیزا یک گوشی و لپتاپ گرون قیمت خرید که روش از اول نرم افزارهای جاسوسی نصب کرده بود. پس الان فهمیدیم که مدت‌ها سایمون میدونسته که لیزا داره برای رفتنش برنامه ریزی میکنه. اما سایمون زمانی از کوره در رفت که فهمید تصمیم لیزا قطعی شده. سایمون یه مرد خودشیفته و سلطه‌جو بود که نسبت به لیزا رفتار مالکانه داشت. تمام ویژگی‌های کلاسیک یه خودشیفته کنترلگر تو رفتار سایمون قابل مشاهده است. نیاز به تحسین، عدم همدلی، بی‌اعتنا بودن به احساسات دیگران، ترس از طرد شدن و رفتار پرخاشگرانه. اینا مهمترین علائمی بودند که تو رفتار سایمون قابل مشاهدن. سایمون یک گذشته توأم با خشونت داشت. سال 1991 زمانی که نوجوان بود با رئیس دوست دخترش به شدت درگیر شدن. از اونجا که دائما اون دوست دخترش رو آزار میداد، یه بار رئیس دوست دخترش سعی میکنه تا از دوست دختر سایمون حمایت کنه که اینجا با همدیگه درگیر میشن. بعدش هم سایمون شب با رفیقاش برمیگرده و تا جای ممکن رئیس دوست دخترش رو کتک میزنه. مدتی بعد سایمون وقتی 20 ساله بود میبایست بابت موضوعی تو دادگاه شرکت میکرد. اون به احضاریه دادگاه توجهی نکرد. بعدش هم زمانی که 2 افسر برای جلب اون دم خونش رفتن، اون با افسرها درگیر شد. تو این درگیری سایمون گوش یکی از افسرها رو گاز گرفت، طوری که اون افسر مجبور شد بره بیمارستان. سایمون یه بارم به خاطر همراه داشتن 55 قرص اکستازی به عنوان فروشنده مواد دستگیر شد. در مجموع سایمون 2.5 سال از عمرش رو توی زندان گذرونده بود. حالا برگردیم به اداره پلیس، جایی که یه سری تناقضات تو حرفای سایمون مشاهده شدن. بعد از این تناقضات پلیس سایمون رو به اتهام قتل بازداشت کرد. اما از اونجا که سایمون مرد ثروتمندی بود، تونست با قرار وثیقه تا روز دادگاه آزاد بشه. تو سال 2013 جلسات نهایی دادگاه سایمون تشکیل شدند. شروع این جلسات از 21 اکتبر بود که به مدت 4 هفته طول کشید.
تو اولین جلسه دادگاه سایمون دفاعیات خودشو اینطور مطرح کرد: اون لیزا رو یه زن افسرده معرفی کرد که قبلا هم سعی داشته در ماشین رو باز کنه و خودش از ماشین پرت کنه بیرون. دادستانی به سایمون ایراد گرفت که حفاظ بالکن 120 سانتی متره و اثر انگشت لیزا روی حفاظ کشف نشده و با اتکا به این شواهد اون خود سایمون و کسی دونست که لیزا رو از بالکن پرت کرده پایین. تو پاسخ دادستانی وکیل سایمون به قد کوتاه اون اشاره کرد و گفت که سایمون تنها 169 سانتی متره و جثه‌ش اصلا طوری نیست که بتونه لیزا رو بلند کنه. دادستانی تو جواب به وکیل گفت لیزا تنها 50 کیلو وزنشه و بعد هم به عکسی اشاره کرد که تو اون سایمون به راحتی لیزا رو بلند کرده و روی دوشش گذاشته. سایمون برای رد ادعای دادستانی به فیلم بازسازی صحنه که قبلا انجام داده بود اشاره کرد. اون گفت که موقعیت تردمیل و گلدون طوریه که اگه کسی بخواد وارد بالکن بشه باید به سختی از روی تردمیل بپره، چی برسه به اینکه بخوای یه نفر رو به زور بلند کنی و بعدش ببری تو بالکن. و باز دادستانی به چند دقیقه تأخیر سایمون از زمان سقوط تا رسیدن سایمون به طبقه همکف اشاره کرد و گفتش که توی اون بازه زمانی فرصت داشتی تا صحنه جرم رو دستکاری کنی. یه مورد دیگه که باعث شده بود صحبت‌های سایمون دچار تناقض بشه کیف دستی لیزا بود که اصلا معلوم نبود برای چی باید تو اون شرایط دست لیزا می بود. افرادی که ویدیو رو به دقت دنبال کردن شاید منتظرن تا شهادت اون دانشجو مهر تایید رو ادعای دادستانی بزنه و پرونده رو ببنده. اما زمانی که دادگاه به جاشوا گفت که فاصله شما با ساختمون هایت خصوصا طبقه 15 خیلی زیاد بوده، آیا به طور قطع مطمئنی اون شخصی که دیدی سایمون بوده؟ و جاشوا در جواب گفت اگه به طور قطع میپرسین خیر. و در ادامه همین تردید باعث شد تا وکیل سایمون بتونه شهادت جاشوا رو زیر سوال ببره. در نهایت علیرغم اینکه وکیل سایمون تمام تلاششو کرد تا لیزا رو یه فرد افسرده معرفی کنه و اون سقوط رو یه حادثه نشون بده، دادگاه سایمون رو بابت قتل لیزا مقصر دونست و ادعای سایمون رو مبنی بر افسرده بودن لیزا نپذیرفت. بعد از اعلام این حکم لویزا از جاش بلند شد و در حالی که اشک میریخت فریاد زد آقای قاضی مکالم اشتباه میکنی و نگهبانا سریعا ریختن و اون از دادگاه خارج کردن. لوئیز دوست دختر جدید سایمون بود. اون یه دختر 23 ساله بود که شباهتش به لیزا مایه حرف و حدیث رسانه ها شده بود. اون قبل دادگاه همه جا دست و دست و شونه به شونه سایمون دیده میشد و تو بازه زمانی دادگاه از ماه اکتبر تا نوامبر از هر فرصتی برای معصوم و بیگناه معرفی کردن سایمون استفاده میکرد. بعضیا میگفتن که اون یه دختر بچه‌ست و گول سایمون رو خورده. بعضیا میگفتن که اون یه گلدیگر و فرصت طلبه که برای ثروت سایمون نقشه کشیده. بعضیا هم میگفتن که سایمون 85,000 دلار بهش پول داده تا از دید یه دوست دختر اونو پاک و معصوم جلوه بده. بعد از تموم شدن جلسات دادگاه دوباره رسانه‌ها به سمت لوئیس هجوم آوردن و اون بعد از اینکه یه سیگار دود کرد دوباره شروع کرد به تکرار همون حرفای گذشته که سایمون رو یه فرد بیگناه میدونست. لوئیس بعداً به خاطر همین شایعاتی که دربارش نوشته شده بود از روزنامه دیلی تلگراف شکایت کرد. در نهایت تو ماه می 2015 توی آخرین جلسه دادگاه تجدید نظر سایمون به تحمل حداقل 18 سال و حداکثر 26 سال حبس محکوم شد. به این معنی که دست کم اون باید تا ماه می 2031 داخل زندان باشه. بعد از صدور حکم نهایی، جوان مادر لیزا که همراه خانواده برای این دادگاه به استرالیا سفر کرده بود، دوباره به کانادا برگشت. اون یه مؤسسه به نام لیزا و برای زنده نگه داشتن نام اون تأسیس کرد. هدف این مؤسسه آگاهی بخشی به جوانا و نوجوانا برای روابط زوجین و خشونت خونگی بود. و اما کسایی هم این وسط بودن که حرفای سایمون رو قبول داشتن. معیار و مبنای اونا فیلمایی از روابط بین لیزا و سایمون بود که خوب و خوش در حال خندیدن و محبت کردن به همدیگه بودن. چیزی که عموم این افراد شاید از اون بیخبر باشن اینه که افراد خودشیفته میتونن عاشق یه نفر باشن. خود من باور دارم که سایمون عاشق لیزا بود، اما اگه موضوع سر انتخاب بین خودشون یا عشقشون باشه بی تردید خودشون رو انتخاب میکنن، به هر طریق که شده.